را قطع میکنید. سوره حشر آیه 6. چون اونها باید از گرسنگی بمیرن، چون کافر هستن، هم دین شما نیستن. الان برمیگردیم به اصل موضوع. نگوییم که ما حمله نکردیم. تاریختان بیان میکنه که پر از حمله هستیم. تاریختان بیان میکنه که کنیز گرفتین سالها. خب اسیر گرفتین، زنها را اسیر گرفتین، مردها را، شوهرانشان را اسیر گرفتین. این زنی که از مرد خود طلاق نگرفته یا مردی که از زن خود طلاق نگرفته، چگونه تو مسلمان میتونی بدون نکاح با سکس کنی؟ با کدام وجدان؟ ایره خداوند اجازه داده. خدا اگر بگه هر کار را بکن تو انجام میدی. اگر امر خداوند باشه، اگر امر خداوند باشه میکنی. اجازه بدین. اگر خدا میگه با دخترت ازدواج کن، ازدواج میکردی؟ بله. ای جان من، قربانت، سپاس، ممنون. دیگه سوال کنین. ممنونت. نه سوال ندارم، من جواب میگیرم. ممنونت. ممنون از اینکه اشتراک کردید در برنامه.